سلام دوستان، با کانال نکاتو خوش آمدید. اکتوران سراینده ها دائما زیر نظر مردم هستند و برای همین همیشه باید با رفتار و کردار خود اهمیت دهند. اما بیچاره ها مثل ما آدم هستند و بعضا کارهایی میکنند یا در موقعیت های قرار میگیرند که حتما در کامera ثبت میشوند. در این ویدیو شرمنده ترین این حادثه ها رو به شما نشان میدیم. تا آخر ویدیو با ما باشید و لایک موندن رو فراموش نکنید. тамошобиёни гиромӣ, агар шумо варзиши сарфаҳм равед, шумо на танҳо аз тамошои онҳо ҳаловат мебаред, балки дар муҳорибаҳои онҳо метавонед пул кор кунед. барои ин кора кардан шумо бояд дар ширкати 1x даромада ба ссилкаи дар зери ҳамин видео буда даромада регистратсия кунед. дар вақти регистратсия пурра гузаред ва инчунин промокоди некара истифода баред ва барои ин кор шумода 5000 рубл бонус дода мешавад бе пул, яъне шумо медоред истифода мебаред. маълумоти бештар дар комментария закрепид карда штагед. ستاره گروه مارون 5 یعنی ادم لوین پیش از آن که به استادیوم برنامه زنده جیمی کیمل لایو درآید این حادثه روی داد. ادم با طرفداران سلفی میگرفت و با آنها دستخطش را میداد که یک دیوانه یک پاکت آرد را بر رویش خالی کرد. چنانه که دیدید ادم و جمعیت اطرافش ترسیده بودند و نمیدانستند که چرا آن شخص این کارو کرده است. بعد ادم کاستومش را کشیده به زمین پرتافت و از آنجا برآمده رفت. وقتی خواهران حدیب در کناری هم و در بین جمعیت به طرف ماشینشان میرفتند، یک مرد دیوانه جی را بغل کرده میخواست که او را با خود ببرد، اما او از ریاکسیای بد و یک باره جی ترسیده گریخت. در این صحنه سراینده مشهور میگن ترینر میخواست در برنامه زنده پلای جیمی لایف شعرش را اجرا کند که یک بار تعادلش را از دست داده به زمین افتاد. البته برنده این برنامه برای آنکه میگن کمتر شرم کند در او بر روی زمین رفته در کنارش دراز کشید. بعد به او یاری داد تا از جایش برخیزد. مردم میگویند که اویله کارداشیان هیچ هنری ندارند و فقط با شناسی مشهور شدند. در اینجا بربر وست در یک برنامه‌اش با کارداشیان ها مصاحبه میکند و با آنها چیزی میگوید که حرف دلی خیلی از مردم است. Often described as famous for being famous. You don't really act, you don't sing, you don't dance, you don't have any او با آنها میگوید که شما مشهور شده اید چون که مشهورید. شما نه اکتیورید، نه سراینده اید و نه رقاصه اید، یعنی شما هیچ هنری ندارید. البته به این سخنش کیم سری ریاکسیون نشان داده، میگوید که سبب معروف شدن آنها این است که آنها حقیقت خود را نشان میدهند و اکتیوری نمیکنند. I think it's more of a challenge for you to go on a reality show and get people to fall in love with you for being you. So there is definitely a lot more pressure, I think, to be famous for being ourselves than to play a character. وقتی یک آدم در برنامه برنده شده است و در آن برنامه مهمان دعوت میکند، باید به سوالهایش اهمیت دهد که از حریم شخصی آن آدمان نگذرد. اما این برنده به این قانونها اهمیت نداده از اسکایلت جینسون میپرسد که در وقت ثبت برنامه اوریان بود یا لباسی زیر پوشیده بود. چنانه که میبینید اسکایلت ناراحت شده میگوید که این سوال مناسب نیست که درباره لباسی زیر داشتن یا نداشتن کسی بپرسید. Whatever you feel like I should be wearing or not wearing under that costume. Well, is it inappropriate to ask somebody what kind of underpants they wear? درست است که غربیان شرم و حیایی کمتر دارند، اما راست میگویند که هر سخن جا و هر نقطه مکانی دارد. این کلیپ یک کنسرت کیتی پری است که در شهر نشویل اجرا کرده است. او آهنگ I Kiss a Girl را میخواند که یک بار بیهوش شده به زمین افتاد و از پشت صحنه آمده او را از صحنه برآوردند. رابی ویلیامز سراینده انگلیس در وقت اجرای یک آهنگ یکی از طرفدارانش را دعوت کرد تا برایش دستخط کند. این طرفدارش در روی یک ورق نوشته بود که میخواهم امضایت را در روی بدنم تتو کنم. بعد هوادارش محل امضا را نشان میدهد و رابی هم امضایش را میگذارد.
در این برنامه برنده وندی ویلیامز یک برنامه درباره لباس‌های هالووین اجرا می‌کرد که یک بار لرزیده بیهوش شد و به زمین افتاد. در اینجا کیم کارداشیان در اتری لندن یک جمع آمد برای فروش عطر خودش برگزار کرد و در وقت گذشتن از گلیم سرخ با یک پاکت آرد روبرو شد. در این صحنه هم لیدی گاگای معروف رو ببینید که در وقت اجرای برنامه انیگما از صحنه به زمین افتاد. البته خودش اینجا گناهکار نبود، بلکه یکی از طرفدارانش اومده او رو بغل کرد و هر دویش یک بار به زمین افتادند. در این صحنه هم باراک اوباما پرزیدنت پیشینه آمریکا رو می‌بینید که وقتی به مجموعه ورزشی کالج هیلزبرو می‌درآمد، در وقت به صحنه برآمدن پایش می‌لرزد. نزدیک است که به زمین افتد، اما خیلی خوب خودش رو به دست گرفته با خنده به راهش ادامه می‌دهد. در این صحنه قسمتی از برنامه NTV مووی اوارد را می‌بینیم که سال 2009 اجرا شده بود و واقعا جالب و خنده‌آور است. ساشا بارن کوهن یک اکتیوری کمدین آمریکایی در فضای صحنه پرواز می‌کرد و شوخی می‌کرد که یک بار روی سری مردم می‌افتاد. این صحنه خیلی خنده‌آور بود، ولی بعد معلوم شد که آنها خودشان این را اجرا کرده بودند. اما باز هم جالبیش کم نشد. این ویدیوی مصاحبه جیمی کیمل با دختر ترامپ یعنی ایوانکا است که خیلی طرفدار پیدا کرده است. سببش این است که اندی تی کمدین آمریکایی با پای ایوانکا دست زده آن را میمالد. جیمی کیمل هم رفته دستش را میگیرد و میگوید آرام باش که دونالد ترامپ هر دوی ما را میکشد. Don't touch Ivanka. Oh wait, did I say I was single and then I had a boyfriend? Andy, please, Donald Trump will kill both of us. برنامه جیمی کیمل یکی از برنامه‌های معروف گالیوود است و آدمان زیاده در آن اشتراک می‌کنند و کارهای جالبی زیاده آنجا روی می‌دهد. اما این صحنه از دیگرانش جالب‌تر است. در اینجا جانی دپ را می‌بینید که از سبب طرفدار پینگ بودنش پایان می‌آید و او را سورپرایز می‌کند، اما او آمده جیمی کیمل را هم می‌بوسد. در این صحنه شارن آزمون برنده برنامه دیتاک بود که در وقت اجرای برنامه دندانش از جایش میبراید و بینندگان و مهمانان برنامه داد گفته به حالش میخندند. در اینجا ایوا لانزریا ستاره سریال دیسپرینی هاوس واک را میبینیم که در برنامه‌اش دیترمای ناخواسته یک قسم بدنش معلوم می شود و دیوید از دیدن آن به خود می شود. دوستان با شما ما یک خبری بهترین داریم. خود حاضر شرکت ازیم مارکت در همه داروهای خود 20% تخفیف اعلان کرده است و اکنون شما امکانیت دارین که دارو برای سفیدی پوست روح و پوست بدن، دارو برای فربه‌شوی و خرابشوی، برای درد موشک‌ها، برای درد معده و گرده، برای ریش و موی سربروری، روغن سیاه‌دانه، پاستا برای بقوت کردن مردانگی، برای دراز کردن مهلت همخوابگی، برای شخصانی که فرزند یافته نمیتوانند و باز دیگر داروهای گیاهی ارگینال را با اسکیدکای 20% خریداری کنید. با نمرهای در روی اکران بوده زنگ زده داروهای درکاری خود را دسترس کنید. همچنین شما همه این داروها را از صفحه ازیم مارکت دسترس کردن میتوانید. سیلکای صفحه ازیم مارکت در اپسیون ویدیو.